به کانال کیمیا کتاب خوش آمدید. رمان باغ مارشال اثر حسن کریمپور، جلد اول، خاطرات خسرو، فصل 7. به تهران که برگشتم قبل از هر چیز موضوع ازدواج مادرم با بهمن خان را برای سیما و خانواده‌اش تعریف کردم. به شدت جا خوردند، ولی پشیمانی و ناراحتی مرا که دیدند سعی کردند ازدواج مادرم را توجیه کنند. خانم سرهنگ میگفت کاری که مادرت انجام داد نه فقط سزاوار سرزنش نیست، بلکه به دلایل مختلف کاری بسیار پسندیده و معقوله. تو کشور ما زن بیوه‌ای که جوان و زیبا باشه مثل درخت پرمیوه است که اگه باغبونی از اون محافظت نکنه هر رهگذر بی میوه اون طمع داره. زنای بیوه یا باید کنج خونه بنشینن یا شوهر کنن. سرهنگ رشته سخن را به دست گرفت و گفت زنی مثل مادر تو اصل و نسبدار و با وقار و زیبا نمیتونست تا آخر عمر بدون شوهر بمونه. حتما کسی رو هم که انتخاب کرده آدمیه که سرش به تنش میارزه. گفتم بله بهمن خان، از هر حیث مناسبه. یقین دارم برای ترگل آویشن و جمشید پدر خوبیه. از بعض مالی خوبی هم برخورداره و به هیچ وجه چشمش دنبال دارایی پدر و مادرم نیست. ولی من ناراحتم. البته امکان داره زمان همه چیز رو حل کنه، اما در حال حاضر نمیتونم بی تفاوت باشم. سرهنگ گفت تو مثل پسرم هستی و خودت میدونی به اندازه سیاوش برات ارزش قائلم. اگه مادرت شوهر نمیکرد با زیبایی چشمگیری که داشت نگاه این و اون به دنبالش بود و خدای نکرده اگه دشمنا به دروغ به او تهمت میزدند و به گوشتون میرسوندن خوب بود. حرفهای منطقی سرهنگ و خانم تا اندازه به من آرامش میداد. کم کم صحبت آمدن مادرم به تهران به میان کشیده شد. گفتم به زودی مزاحمتون میشم. سیما از اینکه بالاخره مادرم راضی شده بود به تهران بیاید و رسما او را برای من خواستگاری کند بی نهایت خوشحال شد. انتظار من و سیما زیاد طول نکشید. یک شب که سرمای شدید در تهران مردم را همان سر شب به داخل خانه ها کشیده بود، زنگ در خانه به صدا درآمد. از خواب پریدم. شب از نیمه گذشته بود. حد زدم در آن وقت شب غیر از مادرم کسی دیگری نمیتواند باشد. صدای جمشید را که از آیفون شنیدم دکمه را فشار دادم و با اشتیاق خودم را دم در رساندم. جمشید را در آغوش گرفتم و بوسیدم. بهمن خان و مادرم وقتی مطمئن شدند خانه را درست پیدا کردند از اتومبیل پیاده شدند. با خوشرویی به استقبال دویدم و خوش آمد گفتم. بهمن خان صورت مرا بوسید و مادرم از برخورد گرم من خوشحال شد. آنقدر هوا سرد بود که زیاد نمیشد بیرون از خانه ماند. جمشید رنج روور را داخل حیاط آورد. از طرز رانندگیش متوجه شدم خیلی با آن اتومبیل تمرین کرده است. با عجله وسایل سفر را که 2 چمدان و 3 ساک به مقدار خردریز بود برداشتیم و به طبقه دوم رفتیم. دم به دم خوشحالی خودم را به زبان می آوردم. چای درست کردم و برایشان میوه آوردم. چون میدانستم مادرم به تهران میآید تعدادی پتو خریده بودم و به پیشنهاد فروغ خانم چند دست رخت خواب هم از پایین آورده بودم. مادرم همان ابتدا میخواست از وضعیت ساختمان و مستاجر طبقه پایین سر در بیاورد. به گمان اینکه وسایل خانه را با کمک و راهنمایی سیما و مادرش مرتب و منظم کرده ایم، با لبخندی پرمعنا و با کنایه گفت خانم سرهنگ بنده خدا چقدر زحمت کشیده، دستشون در نکنه. در حالی که از حدس او خنده هم گرفته بود گفتم اگه بگم که هنوز پای سیما و مادرش به این خونه نرسیده شاید باورش مشکل باشه. همه اینا به سلیقه فروغ خانم مستاجر طبقه پایین مرتب شده. انشاءالله فردا با او آشنا میشین و میبینی چه زن مهربون و خوبیه. همگی خسته بودند و بیش از آن فرصت بحث و گفتگو نبود. بعد از نوشیدن 1-2 فنجان چای خوابیدند. صبح زودتر از آنها بیدار شدم. رفتم نان خریدم و وسایل صبحانه را آماده کردم. مادرم که بیدار شد به او گفتم به دانشکده میروم و قبل از ظهر برمیگردم و از بیرون نهار تهیه میکنم. در حالی که خواب‌آلود بود سفارش کرد آمدنشان را به سرهنگ اطلاع دهم. او گفت چون بچه‌ها تنها هستند بهتر است که همین امشب به خانه آنها بروند و کار را تمام کنند. طبق معمول هر روز سیما نزدیک در ورودی دانشگاه تهران منتظرم بود. البته گاهی که زودتر میرسیدم من منتظر او میماندم. بلافاصله متوجه شدم از هر روز خوشحالترم. وقتی به او گفتم که مادرم به اتفاق شوهرش و جمشید آمدند ذوق زده شد. پیغام مادرم را که همین امشب قصد دارند به خانه آنها بروند به او دادم. سیما چنان به هیجان آمده بود که برای خبر دادن به مادرش به خانه برگشت و من به دانشکده رفتم. حدود ساعت 11 میخواستم به خانه برگردم که سیما را دیدم. از قول مادرش گفت که چون باید دایی، عمو، خاله و 1-2 نفر از بزرگان فامیل را دعوت کنند بهتر است
مادرم فردا شب به خانه آنها برود. پیشنهاد مادر سیما منطقی بود، چون بدون حضور بزرگترها موضوع خواستگاری جنبه رسمی پیدا نمی‌کرد. به خانه که برگشتم، فروغ خانم و آقای مفیدی همه را به طبقه پایین دعوت کرده بودند. بوی مطبوع غذا در فضای ساختمان پیچیده بود. فروغ خانم و مادرم چنان گرم صحبت بودند که انگار سالهاست یکدیگر را می‌شناسند. بهمن خان هم با آقای مفیدی درباره اوضاع روزگار بحث می‌کردند. مادرم ضمن تعریف از آنها میگفت که اگر میدانست چنین آدم‌هایی در این خانه با من زندگی می‌کنند، هرگز برایم ناراحت نمی‌شد. مادرم هرگز کلمه مستاجر را به زبان نیاورد و این به دلیل روح بزرگمنشانه او بود. بعد از صرف نهار از فروغ خانم به خاطر آن همه زحمت تشکر کردم. آقای مفیدی میگفت ما با شما احساس غریبی نمی‌کنیم. شما هم نباید ما را غریبه بدونید، چون طبقه بالا اونطوری که باید برای پذیرایی مناسب نیست. بهتر این چند روز رو که مادرتون تهران هستن بیاین طبقه پایین. اینطور راحت‌تر میشه از اونا پذیرایی کرد. اما من قبول نکردم. دوباره تشکر کردم و برای استراحت به طبقه دوم رفتیم. مادرم در فکر برنامه‌ریزی برای رفتن به خانه سرهنگ بود. به او گفتم چون باید تعدادی از بزرگترهای فامیلشان را دعوت کنند، فردا شب منتظر ما هستند. گرچه دلش برای بچه‌ها شور میزد، ولی از اینکه فرصت داشت خودش را آماده مراسم خواستگاری کند خوشحال شد. بعد از استراحتی کوتاه پیشنهاد کردم در تهران گشتی بزنیم و شام را هم بیرون بخوریم. بهمن خان چند آدرس از خوانین فارس که ساکن تهران بودند داشت و لازم می‌دانست به سری به آنها بزند. من و مادرم و جمشید سوار اتومبیل خودم شدیم. بهمن خان هم سوار رنج روورش شد و همگی خانه را ترک کردیم. تا مسافتی او را راهنمایی کردم و سپس از هم جدا شدیم. مادرم هم بعدش نمی آمد با من تنها باشد. بالاخره حرفهایی داشت که لازم نبود بهمن خان هر چند شوهرش بود بشنود. دلم میخواست جاهایی مثل دربند و شمیرانات و محله‌های بالای شهر را که میدانستم برای مادرم و جمشید جالب است به آنها نشان دهم، اما به دلیل هوای سرد و کمی وقت صرف نظر کردم. در عوض آنها را به توپخانه استانبول، لاله‌زار، شاه‌آباد و سبزمیدان بردم. مادرم آرزو داشت به زیارت عبدالعظیم برود. بدون کوچکترین مخالفتی به سمت شاه عبدالعظیم حرکت کردیم. بین راه بیشتر درباره شب بعد صحبت کردیم. با اینکه فروغ خانم کمی از آداب و رسوم خواستگاری در تهران را برای مادرم گفته بود، اما مادرم اضطراب داشت. میگفت از مراسم خواستگاری اینجا چیزی نمیداند. برای اینکه او را از دلشورگی بیرون بیاورم گفتم زیاد با شیراز فرق نداره، مهم اینه شما قبول کردین سیما عروستون بشه. طولی نکشید به میدان روبروی بازار که به حرم حضرت عبدالعظیم منتهی میشد رسیدیم. اتومبیل را کناری پارک کردم و پیاده به طرف حرم رفتیم. بازار شهر ری به پای بازار وکیل نمی رسید. آنچه جلب نظر می کرد کبابی های متعدد بود که از داخلشان دود و بوی کباب بیرون می زد و معده هر تازه واردی را به ترشح وامی داشت. مادرم یکی دو بار به اتفاق پدرم به شاه عبدالعظیم آمده بود. داخل حرم که شدیم سرش را به ظریف تکیه داد و با صدای بلند گریه کرد. گفت یاد روزی افتادم که تو 5 سال داشتی و با پدرت به زیارت مشهد رفتیم. سر راه اومده بودیم اینجا. گریه مادر مرا تحت تاثیر قرار داد. او را به حال خودش گذاشتم. یک مرتبه به فکرم رسید چرا تا به حال با سیما به آنجا نیامده‌ام. برای سوگند وفاداری و عهد بستن چه مکانی بهتر از آنجا. تصمیم گرفتم بعد از خواستگاری حتما سیما را به زیارت ببرم. از راه بازار که برمیگشتیم بوی کباب اشتهایمان را باز کرده بود. به یکی از کبابی ها که سالنی مخصوص پذیرایی از خانواده ها داشت رفتیم. خلاف بوی اشتهاآور کباب از مزه آن خوشمان نیامد. مادرم بیش از یکی دو لقمه نخورد. من و جمشید هم فقط رفع گرسنگی کردیم. هوا کاملا تاریک شده بود که به خانه برگشتیم. بهمن خان هنوز نیامده بود. به فروغ خانم گفته بودیم بیرون شام میخوریم. با این حال غذا تهیه کرده بود. ساعتی بعد بهمن خان هم آمد. هنگام برگشتن به خانه راه را گم کرده بود و حدود 1 ساعت در خیابان‌ها سرگردان بود. بالاخره آن شب گذشت. نزدیک غروب روز بعد یک دسته گل بزرگ و 2 جعبه شیرینی خریدیم و عازم خانه سرهنگ شدیم. با دیدن چند اتومبیل که روبروی در خانه سرهنگ پارک شده بود، متوجه شدیم مهمانان زودتر از ما آمده‌اند. در حیاط باز بود. برای اطلاع زنگ در را فشار دادیم و داخل شدیم. هنوز به عمارت نرسیده بودیم که سرهنگ و خانمش و سیما به استقبال آمدند. سیاوش تا چشمش به جمشید افتاد سر از پا نشناخته به سمتش دوید. مادرم برای سیما آغوش باز کرد و همون وهله اول او را عروس خودش خطاب کرد.
با اینکه قبلا سفارش کرده بودم برخوردش آرام باشد، تحت تاثیر قرار گرفته بود و نمیتوانست جلوی احساسش را بگیرد. از اینکه سیما را در لباس و آرایشی بسیار ساده دیدم خیلی خوشحال شدم. میدانست از این راه میتواند در دل مادرم جایی باز کند. داخل سالن پذیرایی که شدیم، آقای قاجار و 2 برادر سرهنگ، عموزاده‌ها و همسرانشان، 2 عمه و خاله و دخترهایشان و چند نفر دیگر که آنها را نمی‌شناختم چند قدم به استقبال آمدند. سرهنگ مهمانان را به مادرم و بهمن خان معرفی کرد و سپس روی مبل نشستیم. بهمن خان خیلی مسلط بود، ولی مادرم دست و پایش را گم کرده بود و نمی‌دانست چه باید بکند. یک مرتبه سکوت برقرار شد. کوکب خانم که سالها در آن خانه خدمتکار بود و بعد از 1.5 سال قحط دوباره به آنجا برگشته بود پذیرایی می‌کرد. بعد از صرف چای هر یک از مهمانان منتظر بودند دیگری سر صحبت را باز کند. مادرم لحظه‌ای چشم از سیما بر نمی‌داشت. قول معروف به چشم خریدار به او نگاه می‌کرد و با معیارهای خودش او را می‌سنجید. لباس و آرایش ساده سیما در جلب نظر مادرم بی تأثیر نبود. 2 دختر جوان که تازه آنها را می‌دیدم در کنار سیما نشسته بودند. گاهی آهسته آهسته در گوش او چیزی می‌گفتند و گاهی نیم نگاهی به من می‌انداختند. از طرز برخوردشان با آقای قاجار متوجه شدم نوه‌های او هستند. بالاخره آقای قاجار که از همه بزرگتر بود و خودش را باسوادتر و حرافتر از بقیه می‌دانست، با اشاره به ایلها و طایفه‌های مختلف استان فارس سر صحبت را باز کرد و موضوع دعوای ایل قشقایی با قوای دولتی را پیش کشید. بعد سخن از قسمت به میان آمد و برای اثبات اینکه جلوی قسمت را نمی شود گرفت، مسافرت سرهنگ به شیراز و آشناییش با خانواده ما را مثال زد. کم کم موضوع من و سیما مطرح شد. یکی از عمه‌ها که سیما را بیش از اندازه دوست می داشت گفت هیچ وقت فکر نمی کرده خواستگار سیما یکی از عشایرزاده‌های فارس باشد. از گفته‌ها و حتی چهره در همه آقای افشار برادر بزرگ سرهنگ مشخص بود با ازدواج من و سیما مخالف است. آقای افشار عقیده داشت 2 خانواده از 2 طبقه مختلف به سختی زبان یکدیگر را می‌فهمند و چون خانواده ما شناخته نشده بیشتر باید در این مورد به خصوص تعمق کرد. آقای افشار بعد از اینکه پک محکمی به سیگارش زد رو به سرهنگ کرد و گفت اونایی که سالها پدر و مادرشون رو میشناختیم و رفت آمد داشتیم مثل خانواده سرداری دیدیم که به ما چه کردن. وای به اینا که اصلا شناختی ازشون نداریم. مادرم با چهره‌ای گرفته نگاهی حاکی از این که این حرفها چه معنی میدهد به من انداخت. با اشاره به او فهماندم چیزی نگوید. خاله سیما به قضیه خوشبین بود. گفت سیما و خسروخان نزدیک 2 سال یکدیگر رو دوست دارند. جناب سرهنگ و خواهرم که شیراز خونه آنها رفتند و از لحاظ شغل و مسکن و پول و ماشین هم که اشکالی در کار نیست، دیگه این صحبت‌ها یعنی چی؟ آقای افشار بیشتر بحث رو کش میداد. از نظر او هم ازدواج سیما احتیاج به بحث نداشت، فقط میخواست به بقیه بفهماند بیشتر میفهمد. کم کم نوبت به بهمن خان رسید. روی سخنش با سرهنگ بود. ابتدا درباره زمینی که به من ارث رسیده بود صحبت کرد و به سرهنگ اطمینان داد هرگز برای سیما مشکلی پیش نخواهد آمد. سرهنگ و خانومش گفته‌های بهمن خان را تایید کردند و سرهنگ گفت بله، چند روزی که شیراز خدمت بهادرخان خدا بیامرز بودیم دیدیم که واقعا آدم خوبی بود و مسلماً خسروخان هم به او رفته. بار دیگر نوبت به آقای افشار رسید. از چهره در همه سرهنگ و سیما و مادرش و تا حدودی بقیه متوجه شدم راضی نیستند او چیزی بگوید. در حالی که سعی داشت سرهنگ را دلسرد کند گفت خلاصه نمیشه با یه جلسه در مورد این مسئله تصمیم نهایی گرفت. منیژه دختر آقای افشار که زنی میان سال بود و به تازگی از 3مین شوهرش طلاق گرفته بود به شوخی و البته با کنایه گفت عشق سیما جان به خسرو منو یاد قصه ها و افسانه های قدیم میندازه که شازده‌ای ضمن یه سفر عاشق روستازاده‌ای میشه و روستازاده بعدها تاج پدر دختر رو به سر خودش میذاره. از جملات بی‌معنی منیژه خیلی ناراحت شدم. سیما به من اشاره کرد که او دیوانه است. مادرم چند لحظه سرش را پایین انداخت و بعد یک مرتبه از کوره در رفت و با حالی برافروخته و عصبانی گفت من از حرفهای شما سر در نمیارم خسرو. پسر بهادرخان اسفندیاریه. اگه به خواستگاری دختر قوام شیرازی هم میرفت منتش را داشتن. این دختر شما بود که خسرو را به تهرون کشوند و اونقدر خسرو به او علاقه پیدا کرد که بدون توجه به من و برادر و 2 خواهرش خونه و زندگیش رو رها کرد و به تهرون اومد. الان 1.5 سال به خونه شما رفت اومد داره.
مسلماً تو این مدت زیر و روش رو شناختین و حتما متوجه شدین بی‌نظیره، وگرنه هیچ وقت راضی نمی‌شدین دهاتی‌ها رو تو خونه خودتون را بدین. دیگه این حرف‌ها و کنایه‌ها چه معنی میده؟ مادرم عصبانی شده بود. با شناخت که از او داشتم مشکل میشد آرامش کرد. ناگهان بلند شد و رو کرد به بهمن خان و گفت بلند شو بریم. هر وقت جناب سرهنگ و فامیلشون ما را شناختن بعد خدمتشون میرسیم. با قهر و غیظ میخواست آنجا را ترک کند. چنان ناراحت شدم که قلبم داشت از سینه‌ام بیرون میزد. از یک طرف حق با مادرم بود، از طرف دیگر نمیخواستم کار به اینجا بکشد. سیما و مادرش دست پا گم کرده از مادرم معذرت خواستند. خاله سیما منیژه را سرزنش میکرد چرا نسنجیده هرچی از دهانش بیرون میآید میگوید. سرهنگ به برادرش گفت قبلا به شما گفته بودیم کاملا خانواده خسروخان رو میشناسیم. با خواهش و تمنا و حتی التماس مادرم را راضی کردم بماند. با اخم گوشه‌ای نشست. در میان سکوت حاکم بر فضای خانه کوکب خانم برای همه چای آورد و میوه تعارف کرد. با داد و فریاد و در واقع حرفهای منطقی مادرم آنهایی که میخواستند حرف زیادی بزنند به قول معروف ماستهایشان را کیسه کردند. بار دیگر آقای قاجار رشته سخن را به دست گرفت و با احتیاط و آرام از مرام و معرفت اشایر منطقه فارس تعریف و تمجید کرد و ادعا داشت سالها با آنها زندگی کرده و از آداب و رسوم و روحیه‌شان بی اطلاع نیست. گفت ما افتخار میکنیم که با قوانین فارس فامیل بشیم و رفت و اومد داشته باشیم. از طرف دیگر خاله و مادر سیما سعی داشتند مادرم را از دلخوری بیرون بیاورند. آقای افشار و دخترش منیژه و همسرش مثل آدم‌هایی که با همه قهرند مهر سکوت بر لب زده بودند و عاقبت به بهانه اینکه شب گذشته دزد خانه همسایه‌شان را زده و اعتبار ندارد بیش از این خانه را خالی بگذارند آنجا را ترک کردند. وقتی آنها رفتند سرهنگ رو کرد به من و مهمن خان و مادرم و معذرت خواست. گفت دو داماد برادرم نااهل از آب در اومدن و او کمی بدبینه. از طرفی سیما رو برای پسرش که خارج تحصیل میکنه کاندید کرده بود. باید به او حق بدین ناراحت بشه. به هر حال من به عنوان پدر خسرو از هیچ مخارجی دریغ نمی کنم. مهریه هم هر قدر تعیین بشه مهم نیست. بابت ملک و مستقلات هم به عنوان پشتوانه مهریه حرفی ندارم. صحبت نامزدی و عقد و عروسی بیمیان آمد. مادرم سعی داشت مداخله نکند. وقتی مجبور شد نظرش را بیان کند گفت ما تو استان فارس فامیل زیاد داریم و چون امکان نداره همه بیان تهران، اگه جشن تو شیراز باشه مفصل از تهران برگزار میشه. مادر سیما معتقد بود اگر زمان عقد و عروسی در همین یک جلسه تعیین نشود بهتر است. گفت خوشحال میشود بیشتر در خدمت مادرم باشد. مادرم با کنایه و پوزخند گفت همونطور که گفتم الان نزدیک 2 ساله با خسرو نشست و برخاست داریم، حتما به نتیجه رسیدیم خانم. در حالی که مشغول بحث و گفتگو بودیم کوکب و 2 سرباز میز شام را که در قسمت بالای سالن قرار داشت آماده می‌کردند. بعد از اینکه میز چیده شد نخست به بهمن خان و مادرم و من تعارف کردند. بقیه هم به ترتیب دور میز نشستند. مادرم بین سیما و مادرش قرار گرفت. من کنار سرهنگ نشستم. تا آن ساعت از جمشید و سیاوش خبر نداشتیم. دور از قیل و قال در یک از اتاقها مشغول صحبت بودند. غذاهای گوناگون و طرز چیدن ظرفهای چینی و کریستال و نقره چنان نظرمان را جلب کرد که بگو مگوی چند لحظه پیش را فراموش کردیم. پذیرایی بسیار مفصل بود و خانم سرهنگ و خاله سیما سعی داشتند به طرق مختلف ثابت کنند برای ما خیلی احترام قائلند. بعد از صرف شام مادرم آنچه به عنوان هدیه آورده بود به سیما داد. می‌کوشید خودش را خوشحال نشان دهد. من متوجه شدم که دلخور است و هیچ کارش با رضا و رغبت نیست. چند قطعه طلا، چند قواره پارچه و یک کلاه ماهوت انگلیسی چشم همه را خیره کرده بود. خاله سیما که واقعا حسن نیتش را از اول مجلس تا آن ساعت نشان داده بود گفت کاش منیژه بود و میدید شازده خسروست نه سیما. دیگر این حرفها فایده نداشت. از آن خوشحالی که همه مادرها در مراسم نامزدی یا خواستگاری پسرشان را دارند خبری نبود. بالاخره قرار شد جشن مفصل نامزدی و احتمالاً عقد در تعطیلات نوروز سال آینده برگزار شود. نزدیک 1 ساعت از نیمه شب گذشته بود که اجازه گرفتیم زحمت را کم کنیم. غیر از آقای قاجار همه تا سر کوچه و کنار ماشین بدرقه‌مان کردند. در میان تعارف و تشکر و شادی خداحافظی کردیم. از خیابان پاستور تا یوسف آباد همه ساکت بودیم. انگار از مراسم تدفین برمیگشتیم.
ناراحتی مادرم کاملا محسوس بود. به خانه که رسیدیم گفتم شما نباید به خاطر جمله نامربوط منیژه خانم این همه عکس‌العمل نشون میدادین. مادرم در حالی که وسایلشان را جمع و جور میکرد تا صبح زود عازم شیراز شوند گفت از کجا معلوم قبلا ساخت و پاخت نکرده بودن؟ از کجا معلوم حرف همه رو نزده باشه؟ برای مخالفت بهانه خوبی به دستش افتاده بود. وقتی از صمیمیت و مهربانی خانواده سرهنگ و سیما حرف زدم با ناباوری گفت به من مربوط نیست تو میخوای با اونا زندگی کنی. اگه خوب باشن به نفع تو، اما اگه خدای نکرده مجنون بشی دودش تو چشم همه ما میره. بهمن خان و جمشید خوابیدند ولی من و مادرم مدتی بیدار ماندیم. خوابمون نمیبرد. مادرم برای ناهید دلسوزی میکرد. میگفت بنده خدا وقتی شنید میخوام بیام تهران به خونه ما اومد و برات سلام رسوند. مثل گناهکاری که از بازگو کردن گناهشان شرمنده میشوند دلم نمیخواست نامی از ناهید برده شود. با کم حوصلگی و عصبانیت گفتم حالا چه وقت این حرفاست مادر؟ خودت بارها گفتی که با قسمت نمیشه مبارزه کرد. نگاهی پرمعنی به من انداخت و به نشانه تأسف سر تکان داد و گفت هیچ مادری بعد فرزندش رو نمیخواد پسرم. امشب چیزهایی دستگیرم شد که این خانواده ما رو خیلی کمتر از خودشون میدونن. در صورتی که خودت میدونی پدرت سرهنگ و امثالش رو نوکر در خونه‌اش هم حساب نمیکرد. گفتم نه والله، اتفاقا آدمایی با معرفتی هستند و همیشه از خانواده ما تعریف میکنن. به هر حال مادرم دلخور بود ولی قول داد به خاطر من هر کاری از دستش بر بیاید انجام دهد. گفت ایام نوروز به تهران میآیند. آنها روز بعد تهران را ترک کردند و من با افکاری خسته از حرفهای مادرم و اینکه چرا باید دلخوری پیش بیاید به دانشکده رفتم. سیما را در محوطه دانشکده دیدم. خیلی خوشحال بود. خنده از لبهایش دور نمیشد. ذوق زده گفت دیدی بالاخره من و تو مال هم شدیم. با اینکه سعی کردم به ناراحتیم پی نبرد اما خیلی زود متوجه آثار خستگی در چهره‌ام شد. خنده روی لبانش خشکید و گفت چیه؟ مثل اینکه خوشحال نیستی. وانمود کردم چیز مهمی نیست و فقط کمی خسته‌ام. گفت فکر می‌کردم امروز از هر روز خوشحال‌تر می‌بینم. چرا که 2 سال منتظر چنین روزی بودیم. حتما مادرت درباره ما چیزی گفته یا شاید از من خوشش نیومده. گفتم اولا که چیزی نگفته. به فرض هم چیزی گفته باشه. ناراحتی من به خاطر اینه که تو رو زیاد دوست دارم و حاضر نیستم هیچ کس درباره تو حرف بزنه. اصرار داشت نظر مادرم را درباره خودش بداند طوری که ناراحت نشود. گفتم اگه منیژه خانم اون حرفا رو نمیزد و آقای افشار برخوردش بهتر بود مادرم هرگز بهونه پیدا نمیکرد. چهره سیما در هم رفت. چند لحظه ساکت ماند سپس سرش را پایین انداخت و با صدای گرفته گفت حتما تو هم ناراحت شدی. گفتم رفتار عمو مادرم یا هر کسی دیگه اگر از این بدترم باشه هیچ اثر نامطلوبی در عشق من و تو و تصمیمی که داریم نمیذاره. آن روز بعد از اتمام کلاس ها ناهار را با هم خوردیم. بیشتر حرفهایمان درباره شب گذشته بود. او را قانع کردم مخالفت مادرم موقتی است و انشاءالله همه چیز به خوبی و خوشی تمام می شود. روزها و هفته‌ها و ماه‌ها بدون توجه به افکار و عقاید انسان‌ها پشت سر هم می‌گذشتند. من و سیما هر روز یکدیگر را می‌دیدیم. اغلب تعطیلات به خانه آنها می‌رفتم و با پای خیال 4 نعل به جلو می‌دویدیم و به امید موقعیت اجتماعیمان افق سعادت و موفقیت را آفتابی و روشن می‌دیدیم. گاهی سیما به خانه من می‌آمد و در کارهای خانه کمک می‌کرد. یکی از ویژگی‌های من نسبت به برخی از جوانان همسن و سالم این بود که هرگز به خودم اجازه نمیدادم از آنچه شرع و عرف منع کرده بود تجاوز کنم و همین اخلاق و رفتارم باعث شده بود روز به روز اعتماد سیما و خانواده‌اش به من بیشتر شود. سرهنگ به من اطمینان داشت و در بعضی موارد در تصمیم گیری‌های خانوادگی نظرم را می‌خواست و برایم احترام خاصی قائل بود. ابراهیم دوست و همکلاسی اهوازیم و مجید همسایه روبروی خانه‌مان دوستانی بودم که بعد از سیما و خانواده‌اش اوقات فراغتم را با آنها می‌گذراندم. یکی از دخترهای دانشجو که اهل شمال بود کم کم فکر ابراهیم را به خودش مشغول کرده بود. چون صابون دوست داشتن به تنم خورده بود هرگز او را منع نکردم. برعکس سعی داشتم کمکش کنم. ذهن و فکر مجید این بود دوره تخصصی رشته مورد علاقه‌اش را در فرانسه بگذراند. آقای مفیدی هم که گاهی ما 3 نفر در طبقه بالا جمع می شدیم به ما می پیوست و درباره موضوعهای مختلف بحث می کردیم. گاهی ترگل از قول مادرم نامه می نوشت.
در نامه‌ها اصلا اشاره به سیما نمی‌کرد و امکان نداشت از ناهید و خوبی او و اینکه در استان فارس لنگه ندارد مطلبی ننویسد. یک روز تصادفاً آخرین نامه مادرم که تازه رسیده بود دست سیما افتاد. چنان ناراحت و عصبانی شد که با قهر و غیظ آنجا را ترک کرد. روز بعد در محوطه دانشکده ظاهراً سعی داشت به من اهمیت ندهد. از حرکات بچگانه او خنده‌ام گرفت. خنده های من بیشتر او را ناراحت میکرد. میگفت اگه مادرت منظوری نداره چرا از ناهید این همه مینویسه و یک کلمه از من که میخواهم عروسش بشم یاد نمیکنه. اشک در چشمانش حلقه زده بود. با بغض گفت اگه پشیمون شدی مهم نیست، به شیراز برگرد و با ناهید ازدواج کن. هرچی میخواستم به او بفهمانم اشتباه میکند فایده نداشت. بالاخره عصبانی شدم. 2 هفته با هم قهر بودیم. آن 2 هفته چنان به ما سخت گذشت که بعد از آشتی انگار سالها یکدیگر را ندیده بودیم. چه آشتی لذت بخشی بود. کم کم به آخر سال نزدیک می شدیم و بحث و تبادل نظر درباره جشن نامزدی یا عقد من و سیما بیشتر می شد. خانم سرهنگ معتقد بود هر چه زودتر سر خانه و زندگیمان برویم بهتر است. او به شوخی می گفت دیگر از این قایم موشک بازی ها خسته شده است. بعضی از اقوام آنها عقیده داشتند بهتر است تا پایان تحصیلاتمان نامزد باشیم. سرهنگ مسئولیت و اختیار تصمیم گیری را به عهده خودمان گذاشته بود. می گفت خودتان بهتر از هر کسی دیگه میدونین تکلیفتون چیه. من و سیما بعد از مدتی صحبت به این نتیجه رسیدیم هر چه زودتر عروسی کنیم بهتر است. بالاخره روز 20 اسفند بعد از امتحان آخرین واحد ترم 4 با اتومبیل خودم عازم شیراز شدم. شیراز بدون وجود پدرم آن صفایی را که من انتظار داشتم نداشت. اگر به خاطر سیما و مراسم عقد نبود هرگز به خانه بهمن خان پا نمی‌گذاشتم، چون با همه محبتی که به من داشت از او خوشم نمی آمد. زنگ زدم. طولی نکشید که در به روی پاشنه چرخید و مادرم در آستانه در ظاهر شد. مثل همیشه تحویلم نگرفت. برخورد سردش را حس کردم. ترگل آویشن هم مثل گذشته نبودند. جمشید هم سعی داشت سرسنگین باشد. بهمن خان هم برخلاف آنچه ادعا داشت از آمدن من خوشحال نشد. بعد از رفع خستگی هنگام صرف شام که همه اهل خانواده غیر از پسر و دختر بهمن خان که نزد عمه‌شان زندگی می‌کردند جمع بودند، برای اینکه سر صحبت باز شود اسباب کشی آقای مفیدی به طبقه بالا را مطرح کردم. مادرم پرسید چرا؟ گفتم جهیزیه سیما زیاده و بالا کوچیک بود. مادرم با تعجب پرسید مگه سیما جهیزیه‌اش را آورد؟ گفتم به زودی میاره، منتظر هستن تا شما بیاین، بدون شما هرگز کاری انجام نمیشه. مادرم نگاهی به بهمن خان انداخت و پوزخند زد. ناراحت شدم. گفتم این بار همه چیز تغییر کرده. همه یه جور دیگه شدن. چی شده؟ مادرم گفت شاید تو خلق و خوی تهرانی و فرنگی پیدا کردی وگرنه من همون مادرت هستم و این دوتا هم خواهراتن. هیچ چیز عوض نشده. تو فرق کردی. نگاهی به بهمن خان انداختم و گفتم فقط جای پدرم عوض شده. بهمن خان از جمله من چنان ناراحت شد که آب دهانش را با غیظ خورد داد. گفت پدرت رو که نکشتم، جاش بشینم مادرت با رضا و رغبت زن من شد و حاضر نیستم متلک های تو را بشنوم. با قهر و خشم از کنار سفره بلند شد. مادرم با اخمهای در هم گفت این چه طرز حرف زدنه؟ گفتم شما منو وادار میکنین این چه طرز برخورده؟ قبل از این خیلی مهربون و برخورد میکردین. فکر کردم الان همه چیز مرتبه و شما آماده حرکت به تهران هستیم. مادرم گفت قرار نبود به این زودی عروسی کنین. ما اصلا آماده نیستیم. هر کس تصمیم گرفته خودش مسئولیت تو رو به دوش بکشه. گفتم مگه شما قول ندادین که تعطیلات نوروز به تهران بیاین؟ اصلا چرا تو نامتون یادی از سیما نمی‌کردین و مرتب از ناهید می‌نوشتین؟ فکر نکردین دارین با سرنوشت من بازی می‌کنین؟ مادرم گفت ما تصمیم گرفتیم تو زندگی تو مداخله نکنیم. اصلا به من و بهمن خان مربوط نیست. خودت میدونی. رو کردم به بهمن خان که کمی دورتر از ما با اوقات تلخ نشسته بود. گفتم شما در خونه سرهنگ ادعا داشتین که به عنوان پدر من از هیچ چیز مضایقه ندارین. چطور شد یه مرتبه زدین زیر قولتون؟ گفت والا مادرت میگه اگه ما مداخله نکنیم بهتره. برای دسترسی به ادامه داستان لطفاً کانال کیمیا کتاب را سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو بزنید.